سلام برای بس، چطورید؟ خیلی خوش اومدید به چنل آنیشو. تو این ویدیو میخوام چند تا انیمه بهتون معرفی کنم که شباهت زیادی به انیمه سولو لولینگ دارن و به نظر ارزش دیدن دارن. تا اونجایی هم که میدونیم طبق خبرایی که گفتن فعلا خبری از فصل سوم انیمه سولو لولینگ هم نیست. پس با من همراه باشید و این انیمه رو ببینید. من برای معرفی انیمه 3 تا معیار انتخاب کردم: دنیای فانتزی بر اساس رقابت و مبارزه، کاراکترهای قوی بر اساس سیستم لول آپ و 3 که مهمترینشونه داستان جذاب و قوی. البته اینو بگم که انیمه‌های شبیه‌تری هم بودن که شبیه سولو لولینگ باشن، ولی روند داستانشون خیلی ضعیف بود. واسه همین وقتی از این انیمه خوشم نمیاد پس به شما معرفیش نمی‌کنم. خب دیگه وقتتون رو بیشتر از این نمیگیرم، بریم سراغ انیمه. انیمه مرز شانگریلا یکی از بهترین انیمه‌هایی که میشه گفت شبیه سولو لولینگه. داستان درباره پسر به اسم راکو که یه گیمر حرفه‌ایه، ولی برعکس اکثر گیمرها اون عاشق بازی‌های پرباگ و به درد نخوریه که سگم بازی نمیکنه. یه روز که همه بازی‌های به درد نخور رو تموم میکنه و دیگه چیزی نمیمونه که بازی نکرده باشه، به پیشنهاد یه نفر میره و بهترین بازی دنیا یعنی شانگریلا رو بازی میکنه که میگن انقدر واقعیه که بعضی وقتا یادت میره داری بازی میکنی. وقتی راکو بازی رو شروع میکنه همون اول بازی براش اتفاقایی افتاد که تا حالا برای هیچ پلیر دیگه ای نیفتاده بود. توی اولین روز بازی یه موجود مقدس بهش حمله میکنه و حتی یه خط داستانی که هیچ کس درباره چیزی نمیدونه براش باز میشه. پس راکو هم سعی میکنه رازی که این بازی داره رو بفهمه. شانگریلا یه انیمه سیستمی با یه شخصیت اصلی که روز به روز قوی تر میشه و جزء بهترین انیمه هایی که از دستش نباید بدید. انیمه قهرمان محتاط. ماجرا از این قراره که یه الهه به اسم ریستا باید یه دنیای فانتزی رو که پر از هیولای خطرناکه رو نجات بده و برای این کار باید یه قهرمان احضار کنه که از شانسش یک پسر خیلی قوی به اسم سیا پیدا میکنه. ولی این مشکل اینه که این پسر انقدر کمالگراست که تا وقتی 100% مطمئن نباشه برنده این مبارزه میشه با هیچ کس مبارزه نمیکنه. مثلا اگه یه اسلایم لول 1 جلوش باشه 3 روز تمرین میکنه، 1000 تا معجون میخوره، زرهای مختلف رو تست میکنه، بعد تازه نقشه میکشه که شاید خیالش از شکست دادن این اسلایم راحت بشه. این پسر هر چیزی رو 10 برابر یا 100 برابر مطمئن‌تر انجام میده. مثلا یه دشمن رو میکشه، بعد اگه ببینه جنازش هنوز هست 8 بار دیگه به خاکستر تبدیلش میکنه. ریسا هم که این وضع رو میبینه همیشه کلافه است. اما داستان فقط به یه کمدی ساده ختم نمیشه. هرچی جلوتر میره یه سری چیزای بیشتری میفهمیم، مثل دلیل اینکه چرا سیا اینقدر احتیاط میکنه. در کل اگه دنبال یه انیمه هستی که شخصیت اصلیش واقعا قوی باشه، سیستم مبارزه‌ای داشته باشه، هم یه داستان کمدی اکشن احساسی پشتش باشه، اینو ببین، مطمئنم ازش خوشت میاد. و اما اگه دنبال انیمه هستید که مثل سولو لولینگ اقتباسی از یک مانهوا با یک داستان خیلی جذابید، حتما باید انیمه خدای دبیرستان یا همون گاد آف های اسکول رو ببینید. داستان درباره یه مش بچه دبیرستانیه که وارد یه تورنمنت به اسم گاد آف های اسکول میشن که هر کسی که توش برنده بشه هر آرزو یا خواسته داشته باشه رو براش برآورده میکنه. اما تو همون قسمت‌های اول میفهمیم که اینا در اصل یه سری سازمانن که دنبال قدرت‌های افسانه‌ای و الهی هن. و شخصیت اصلی داستان جیموری یه پسری که عاشق مبارزه است و وارد این تورنمنت میشه که تو حین مبارزه متوجه قدرت غیر طبیعی تو خودش میشه که با بقیه خیلی فرق میکنه. داستان از اینجا شروع میشه و اگه دنبال انیمه هستید که داستان و فایتای خیلی جذاب داشته باشه و شباهت زیادی هم به سولو لولینگ داشته باشه، حتما این انیمه رو ببینید. من یه عنکبوتم. خب یه چی؟ این انیمه یکی از خاص‌ترین و متفاوت‌ترین انیمه‌های سیستمی که کمتر کسی اسمشو شنیده. یه انیمه تکرار نشدنی تو ژانر خودش. داستان از یک کلاس دبیرستانی شروع میشه که
همه دانش آموزاش به خاطر یک طلسم عجیب یه دفعه توی یه دنیای فانتزی تناسخ پیدا میکنن، ولی همشون دوباره به عنوان انسان به دنیا نمیان. یکی خوناشام میشه، یکی اجرا میشه، اما شخصیت اصلی ما از بدشانسی تبدیل به یک عنکبوت کوچولوی ضعیف ته یه دانجن لول بالا میشه، جایی که همه میخوان بخورنش، حتی مادر خودش. این عنکبوت ما با استفاده از یک سیستم که باش حرف میزنه تمام قابلیتاشو نشونش میده و اونم تلاش میکنه با لول‌ها و تواناییاش خودشو قوی تر کنه تا از این دانجن خارج بشه. در ظاهر ممکنه فکر کنی که یه انیمه کمدی و عادیه، ولی هرچی داستان جلوتر میره متوجه میشی که ماجرا از اون چیزی که انتظارش داری خیلی عجیب تره. حتما پیشنهادش میکنم ببینید. و آخرین انیمه ما یکی از محبوب ترین و معروف ترین انیمه های سیستمی که هر کسی حداقل یک بار اسمشو شنیده. انیمه تناسخ من به عنوان یک اسلایم که برعکس بقیه انیمه های ایسکای که برای ماجراجویی درست شدن، این انیمه داستان یه پادشاهی رو نشون میده. ماجرا از جای شروع میشه که ساتورو میکامی یه کارمند 37 ساله توی یه حادثه دزدی چاقو میخوره و میمیره و توی دنیای دیگه به شکل یک اسلایم تناسخ پیدا میکنه و با کمک سیستم سعی میکنه با خوردن موجودات دیگه قوی تر بشه تا زنده بمونه. اون حالا با جمع کردن موجودات مختلفی سعی داره پادشاهی خودش رو از یه دهکده کوچیک شروع کنه که درگیر جنگ ها و اتفاقات زیادی میشه. این انیمه رو دست کم نگیرید که یکی از شاهکاراست. ممنون که ویدیو رو تا اینجا دیدید. حتما نظرتون رو توی کامنت ها بهم بگید. اگه انیمه‌ای هم میشناسید که خیلی شبیه سولو لولینگ باشه و داستان خوبی داره، حتما توی کامنت ها بهم بگید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.